چیزی نیست خانم، نترسید. چیزی نیست. اللهم صل علی اللهم صل علی حرکت نکن خانم فعلا. زلزله کوها رو ببین چیکار کرد. ماشینا رو داشت میکوبید. چنین چیزی من تا حالا تو عمرم ندیده بودم. یا حسین بازم زلزله یا ابوالفضل زلزله ماشینا رو تکون میده، کوها رو داره میخوابونه. چیزی رده بود غربا دام کجور دیل دشت اولان زلزله کوها رو ببین چیکار کرد. ماشینا رو داشت میکوبید. چنین چیزی من تا حالا تو عمرم ندیده بودم. یا حسین بازم زلزله یا ابوالفضل